سلام به تو شنونده عزیز. امروز میخوایم یه نگاه عمیق بندازیم به دنیای نمودارها، اونم توی پاور بی آی. کلی داده داریم و میخوایم بفهمیم چی به چیه. خب بهترین راه معمولاً تصویرسازی این داده هاست. یه منبع خوبم داریم، یه خلاصه PDF که انواع نمودارها رو توضیح داده. دقیقاً. هدف اینه که ببینیم هر نمودار به چه دردی میخوره. کی باید از کدوم استفاده کنیم. چون ببین انتخاب اشتباه نمودار میتونه کلاً داستان داده رو اشتباه تعریف کنه. کاملا موافقم. خب از کجا شروع کنیم؟ فکر کنم مقایسه کردن یکی از اولین کارهایی است که با داده میکنیم، نه؟ مثلا کدوم بیشتره، کدوم کمتره؟ آها، دقیقاً. برای مقایسه معمولاً 2 تا نمودار اصلی داریم. میله‌ای یا همون بار چارت و ستونی یا کالم چارت. خب فرقشون چیه واقعا؟ جز اینکه یکی افقی یکی عمودی. خب، نمودار میله‌ای که میله‌هاش افقی‌ان خیلی خوبه برای مقایسه دسته‌های مختلف، مثلا فروش چند تا محصول کنار هم. یه مزیتش اینه که اگه اسم دسته‌هات طولانیه، کنار میله افقی راحت‌تر خونده میشه. آها، پس برای اسمای طولانی بهتره. ستونی چی پس؟ کی اون به درد میخوره؟ ستونی که عمودیه اونم برای مقایسه است، ولی چون معمولاً زمان رو روی محور افقی نشون میدیم، برای دیدن تغییرات در طول زمان خیلی رایجه. مثلا فروش ماه به ماه توی یه سال. حس رشد و افت رو خوب منتقل میکنه. جالبه. پس فقط ظاهر نیست، کاربردشون یکم فرق داره. حالا اینا مدل سادهشون بود. گاهی وقتا میخوایم ببینیم هر کدوم از این میله ها یا ستون ها خودش از چی تشکیل شده. بله، مثلا فروش کله محصول رو داریم، ولی میخوایم ببینیم چقدرش آنلاین بوده، چقدرش تو فروشگاه فیزیکی. دقیقاً. خب اینجا نمودارهای تجمیعی یا استکت وارد بازی میشن. هم مدل میله تجمیعی داریم استکت بار، هم ستونی تجمیعی استکت کالم. تجمیعی یعنی روی هم جمع میشن؟ آره، هر میله یا ستون به چند بخش تقسیم میشه که این بخشا روی هم قرار میگیرن. اینجوری هم مقدار کل اون دسته رو میبینی، هم سهم هر جزء رو توی اون کل. فهمیدم. پس هم کل هم اجزا. خیلی خوبه برای دیدن ترکیب. ولی یه وقتایی هست که نمیخوایم اجزا رو روی هم ببینیم. میخوایم چند تا معیار مختلف رو برای همون دسته کنار هم مقایسه کنیم. مثلا فروش و سود رو کنار هم ببینیم برای هر محصول. آها، برای این کار نمودارهای خوشه‌ای یا کلاسترد رو داریم. باز هم میله‌ای خوشه‌ای کلاسترد بار هست، هم ستونی خوشه‌ای کلاسترد کالم. خوشه‌ای چجوری کار میکنه؟ اینجا دیگه بخش‌ها روی هم نمیرن، به ازای هر دسته، مثلا محصول A، 2 تا میله یا ستون کنار هم میاد. یکی برای فروش، یکی برای سود. بعد همینطور برای محصول B و بقیه. اینجوری مستقیم میتونی فروش و سود همون محصول رو با هم مقایسه کنی. عجب. پس شد مقایسه ساده با میله‌ای و ستونی، دیدن ترکیب با تجمیعی، مقایسه چند معیار با خوشه‌ای. انتخاب بین اینا خودش یه هنره انگار. دقیقاً. باید ببینی سوالت چیه. آیا فقط میخوای بگی کدوم بزرگتره؟ خب برو سراغ ساده ها. میخوای بدونی این کل از چی تشکیل شده؟ برو سراغ تجمیعی. میخوای چند تا چیز رو کنار هم مقایسه کنی؟ خوشه‌ای به کارت میاد. خیلی خوب بود این جمع‌بندی. خب حالا یه مدل دیگه هم از این تجمیعی ها هست که روش نوشته 100%. نمودار 100% تجمیعی. این دیگه چیه؟ آها، نمودارهای 100% تجمیعی چه ستونی چه میله‌ای یه فرق اساسی دارن. اینجا دیگه مقدار مطلق مهم نیست. یعنی ارتفاع کل ستون یا طول کل میله همیشه یکسانه. نماینده 100%. یعنی چی؟ پس مقدار واقعی رو نشون نمیده؟ نه، مقدار واقعی رو نشون نمیده. چیزی که نشون میده سهم نسبی یا درصد هر جزء از اون کل هست. فرض کن میخوای سهم بازار محصولاتت رو توی فصلهای مختلف مقایسه کنی. خب شاید کل بازار بزرگ و کوچیک شده باشه، ولی تو فقط میخوای بدونی سهم محصول A نسبت به B چطور تغییر کرده. نمودار 100% تجمیع اینو عالی نشون میده، چون اثر نوسان کل بازار رو حذف میکنه. تمرکزش فقط روی نسبت هاست. آها، فهمیدم. پس وقتی نسبت‌ها و درصدها مهمن، نه مقدار واقعی، میریم سراغ این 100% یا منبع هم مثالای جالبی زده بود، مثل تحلیل بودجه دولت یا حتی غلظت داروها برای مدل میله‌ایش.
که نسبت‌ها دقیق باشن و کل همیشه 100 باشه. تو بودجه یا فرمول دارو این خیلی حیاتیه. خب از دنیای مقایسه و ترکیب بیایم بیرون یکم. یه سوال خیلی رایج دیگه بحث روند هاست. مثلا میخوایم ببینیم آمار بازدید سایتمون تو 1 سال گذشته چه شکلی بوده؟ بالا رفته، پایین اومده؟ برای نشون دادن روند در طول زمان نمودار خطی یا لاین چارت پادشاهه. خیلی ساده و قدرتمند. نقاط داده رو با خط به هم وصل میکنه و خیلی راحت میشه تغییرات رو در طول یک دوره پیوسته دید. مخصوصا اگه داده زیاد باشه، درسته؟ بله، دقیقاً. اگه داده‌های زمانی زیادی داری، نمودار خطی معمولاً خیلی خواناتر از نمودار ستونیه. مثال کلاسیکش هم که گفتی بازدید وبسایت. یه نمودار دیگه هم شبیه این هست، نمودار سطحی یا ایریا چارت. اون چیه فرقش؟ نمودار سطحی ببین در واقع همون نمودار خطیه. فقط فضای زیر خط رو رنگ میکنه. این رنگ شدن یه کمکی میکنه که حجم تغییرات یا مقدار تجمعی رو بهتر حس کنی. هم روند رو داری، هم یه جورای وزن و حجم رو. پس تأکیدش رو حجم بیشتره. یه جورایی آره. مثلا اگه بخوای تغییر جمعیت خارج از فقر شدید رو نشون بدی، اون سطح رنگی حجم اون تغییر رو بهتر نشون میده. و مثل قبلیا اینم مدل تجمیعی داره، یعنی روند چند تا چیز رو روی هم ببینیم؟ آره حتما. نمودار سطحی تجمیعی یا Stacked Area Chart دقیقاً همینه. مثل ستونی تجمیعی، مقادیر چند گروه روی هم میان ولی این بار در طول زمان. میتونی ببینی کل چطور تغییر کرده و همزمان سهم هر جزء توی اون کل چطور در طول زمان عوض شده. مثالش چی میتونه باشه؟ مثلا سهم بازار چند تا شرکت رقیب توی یه صنعت خاص در طول چند سال. هم روند کلی بازار رو میبینی، هم سهم هر کدوم چطور کم و زیاد شده. و طبیعتاً مدل 100% تجمیعی هم داره برای دیدن سهم درصدی در طول زمان؟ بله دقیقاً. نمودار سطحی 100% تجمیعی یا 100% stacked area همون منطق رو داره. محور عمودی میشه درصد. اینجوری میبینی سهم درصدی هر کدوم در طول زمان چطور تغییر کرده بدون اینکه نوسانات کل بازار حواست رو پرت کنه. چقدر ابزار مختلف. واقعاً برای هر نیازی یه چیزی هست انگار. حالا فرضتون بخوایم 2 جور اطلاعات کاملاً متفاوت رو کنار هم ببینیم. مثلا فروش ماهانه که با ستون نشون بدیم و نرخ تبدیل همون ماه رو با خط. میشه اینا رو ترکیب کرد؟ حتما میشه. اینجاست که نمودارهای ترکیبی یا combination charts خیلی به درد میخورن. 2 تا از معروفترین هاش، یکی نمودار خطی و ستونی تجمیعی line and stacked column و اون یکی خطی و ستونی خوشه‌ای line and clustered column. یعنی هم خط داریم هم ستون توی نمودار. بله، اینا اجازه میدن 2 تا معیار مختلف رو حتی با واحدهای متفاوت روی یه نمودار بیاری. میتونی حتی 2 تا محور عمودی، محور وای داشته باشی، یکی برای ستونها، یکی برای خط. وای، این خیلی قویه. مثال اون منبع هم برای خطی و ستونی تجمیعی جالب بود. ترافیک سایت که با ستون تجمیعی بر اساس منبع، گوگل، شبکه اجتماعی و غیره نشون داده شده و نرخ پرش یا باونس ریت با خط. آره، اینجوری میتونی ببینی مثلا با افزایش ترافیک از فلان کانال آیا نرخ پرش هم بالا پایین شده یا نه. همزمان 2 تا داستان رو تعریف میکنی؟ یا با اون یکی خطی و خوشه‌ای، مثلا فروش محصولات مختلف با ستون خوشه‌ای و روند کلی سود کل شرکت با خط. دقیقاً. این ترکیبا دستت رو باز میذارن برای نشون دادن روابط پیچیده تر بین داده ها. یه نمودار خیلی خفنی دیگه هم بود به اسم روبانی، ریبون چارت. اون دیگه چی بود؟ خیلی اسمش جالبه. آره، نمودار روبانی واقعا خاصه. ببین این نمودار نه تنها مقدار هر دسته رو در طول زمان نشون میده، شبیه نمودار سطحی تجمیعی، بلکه یه کار خیلی مهم دیگه هم میکنه. چیکار؟ با اون نوارایی که بین دسته ها میکشه خیلی واضح نشون میده که رتبه دسته ها چطور در طول زمان عوض شده. مثلا کدوم محصول از رتبه 30 اومده شده 1، کدوم یکی سقوط کرده. اون روبان ها مسیر تغییر رتبه رو نشون میدن. یعنی هم مقدار، هم روند، هم تغییر رتبه، همه توی یه نمودار؟ بله،
خیلی قدرتمنده. برای تحلیل رقابت، دیدن اینکه کی داره از کی سبقت میگیره یا عقب میفته، فوق‌العاده است. به جای چند تا نمودار با یه نگاه کلیت ماجرا رو میفهمی. این عالیه. خب تا اینجا کلی در مورد مقایسه و ترکیب و روند حرف زدیم. بریم سراغ یه مدل سوال دیگه. گاهی میخوایم ببینیم اصلا بین دو تا چیز رابطه‌ای هست یا نه. مثلا هرچی بیشتر تبلیغ کنیم، فروشمون هم بیشتر میشه. آها، برای این نوع سوالات نمودار پراکندگی یا اسکتر پلات بهترین گزینه است. اینجا محور افقی متغیر عددیه، محور عمودی متغیر عددی دیگه. مثلا هزینه تبلیغات روی محور افقی، فروش روی محور عمودی. و هر نقطه چی میشه؟ هر نقطه میشه یه مشاهده، مثلا یه ماه خاص یا یه کمپین تبلیغاتی. بعد نگاه میکنی ببینی این نقطه ها چه الگویی دارن. آیا یه خط روند صعودی دارن؟ یعنی با افزایش یکی اون یکی هم زیاد میشه؟ یا نزولی هن؟ یا اصلا پراکنده و بی ربطن؟ همون مثال معروف بستنی و دمای هوا که هرچی گرمتر میشه فروش بستنی بیشتر میشه و نقاط یه خط رو به بالا رو تشکیل میدن. دقیقاً. ابزار اصلی برای کشف همبستگی همین نمودار پراکندگیه. خب حالا فرض کن یه فرایند داریم، مثلا فرایند استخدام. از دریافت رزومه تا مصاحبه و استخدام نهایی. میخوایم ببینیم تو هر مرحله چقدر آدما ریزش میکنن. برای این حالت نمودار قیفی یا فانل چارت عالیه. شکلش هم دقیقاً مثل قیفه. هر مرحله از فرایند میشه یه بخش از این قیف. پهنای هر بخش نشون میده چقدر از ورودی اولیه به اون مرحله رسیده. آها، پس قشنگ میشه دید کجاها بیشترین ریزش رو داریم. بله، گلوگاه‌های فرایند رو خیلی واضح نشون میده. برای تحلیل فروش، بازاریابی، هر فرایندی که حالت مرحله‌ای داره خیلی خوبه. یه نمودار دیگه هم بود که برای دیدن تغییرات خوب بود. نمودار آبشاری یا واترفال. اون چطوریه؟ نمودار آبشاری خیلی جالبه، مخصوصاً برای مسائل مالی. نشون میده چطور یه مقدار اولیه با اضافه شدن یه سری مقادیر مثبت و کم شدن یه سری مقادیر منفی پله پله به یه مقدار نهایی میرسه. چجوری؟ مثلا فکر کن میخوای سود خالص رو نشون بدی. از درآمد ناخالص شروع میکنی، اولین ستون. بعد مثلا هزینه مواد اولیه رو کم میکنی، یه ستون قرمز که میاد پایین. بعد هزینه حقوق رو کم میکنی، یه ستون قرمز دیگه. شاید یه درآمد جانبی داشته باشی، یه ستون سبز که میره بالا. همینطور ادامه میدی تا به ستون نهایی سود خالص برسی. فهمیدم. مثل یه داستان تصویری از این که چطور از نقطه A به نقطه B رسیدیم با تمام بالا و پایینهاش. دقیقاً. خیلی شفاف نشون میده هر عامل چقدر تأثیر مثبت یا منفی داشته روی نتیجه نهایی. خب حالا اگه داده هامون سلسله مراتبی باشن چی؟ مثل فایل‌ها و پوشه ها روی کامپیوتر. برای داده‌های سلسله مراتبی نقشه درختی یا تری مپ خیلی خوبه. کل نمودار یه مستطیله که میشه کل داده‌ها. بعد این مستطیل به مستطیل‌های کوچیک‌تر تقسیم میشه که نماینده سطح اول سلسله مراتب هستن، مثلا پوشه‌های اصلی. و اندازه‌شون؟ اندازه هر مستطیل متناسب با مقدار اون دسته است. مثلا پوشه‌ای که حجم بیشتری داره مستطیلش بزرگتره. بعد هر کدوم از این مستطیل‌ها میتونن دوباره به مستطیل‌های کوچیک‌تر برای زیر مجموعه هاشون تقسیم بشن. پس هم ساختار سلسله مراتبی رو می‌بینیم، هم اندازه نسبی هر بخش رو. خیلی فشرده و خوبه برای داده‌های زیاد. بله، خیلی کارآمده. مخصوصا وقتی میخوای با یه نگاه بفهمی سهم هر بخش چقدره. و بالاخره میرسیم به 2 تا نمودار خیلی آشنا. دایره‌ای و دونات. پای چارت و دونات چارت. آره، اینا رو دیگه تقریبا همه میشناسن. نمودار دایره‌ای یا پای چارت یه دایره است که مثل کیک برش خورده. هر برش سهم درصدی یه دسته از کل رو نشون میده. کاربردش چیه دقیقاً؟ بهترین کاربردش وقتیه که میخوای ترکیب یه کل رو نشون بدی و تعداد دسته‌هات کمه. مثلا 3 یا 4 تا دسته. چرا کم؟ چون اگه تعداد برش‌ها زیاد بشه، اولا مقایسه اندازه برش‌ها خیلی سخت میشه. مخصوصا اونایی که اندازه‌شون نزدیک به همه. ثانیاً نمودار خیلی شلوغ و ناخونا میشه. چشم ما طول میله رو خیلی بهتر از زاویه یه برش دایره مقایسه میکنه. نکته مهمیه. پس برای تعداد کم خوبه.
نمودار دونات چی؟ همون دایره‌ای که وسطش سوراخه؟ آره تقریباً همون کار دایره‌ای رو میکنه، یعنی نسبت اجزا به کل رو نشون میده. اون سوراخ وسطش گاهی یه مزیته. میتونی یه عدد کلی یا یه عنوان اون وسط بنویسی. یکم هم شاید ظاهرش مدرن‌تر باشه، ولی همون محدودیت تعداد کم دسته ها رو داره. مثال منبعم برای دونات دلایل از کار افتادن خط تولید بود. میشد درصد هر دلیل رو دید. بله، برای نشون دادن درصد دلایل یه اتفاق انتخاب بدی نیست، به شرطی که تعداد دلایل کم باشه. خب فکر میکنم یه سفر کامل داشتیم تو این دنیای متنوع نمودارها توی پاور بی آی. واقعا از هر نوعی بود، از مقایسه‌های ساده تا روندهای پیچیده و روابط بین داده ها. خب حالا این همه نمودار یعنی چی تهش؟ یعنی اینکه ببین، داده‌ها خودشون حرف نمیزنن. این ماییم که باید با ابزار درست مثل همین نمودارا اونها رو به حرف بیاریم. انتخاب نمودار درست میتونه فرق بین یه عالم عدد گیج کننده و یه بینش شفاف و کاربردی باشه. دقیقاً. یه جورایی هر نمودار مثل یه عینک با یه لنز خاصه که یه جنبه از داده رو بهت نشون میده. آها، چه تشبیه خوبی. و نکته اینه که انتخاب این لنز یا عینک فقط سلیقه‌ای نیست. باید ببینی چی رو میخوای ببینی، چه داستانی رو میخوای تعریف کنی. کاملاً. قبل از کشیدن نمودار باید هدف رو مشخص کرد. دقیقاً. بپرس از خودت، سوال اصلی من چیه؟ مخاطب من کیه؟ و چی باید از این نمودار بفهمه؟ جواب اینا راهنماییت میکنه که کدوم نمودار بهتره. حالا یه سوال برای تو شنونده عزیز که داری با داده‌هات کار میکنی. با توجه به این همه نموداری که امروز دیدیم، کدوم یکی هست که حس میکنی کمتر استفاده کردی ولی شاید یه دید جدید و خوبی به داده‌هات بده؟ شاید یه نمودار روبانی برای تحلیل رقبا یا یه آبشاری برای تحلیل سود. بری سراغ همون نمودارهای همیشگی، یه لحظه فکر کنی، بگی خب برای این داستان آیا نمودار بهتری هم هست؟ شاید یه نمودار قیفی برای فرایند فروش بهتر باشه، یا یه نقشه درختی برای ساختار هزینه ها. این امتحان کردن و کنجکاوی مهمه پس. خیلی. گاهی یه تغییر کوچیک تو نوع نمودار میتونه درک مخاطب رو از زمین تا آسمون تغییر بده. این خودش بخشی از مهارت کار با داده است.